او کدام حیوان است که الله متعال در قرآن گفته که بدترین صدا را داره؟ خوک. سگ نیست؟ شاید شیطان باشه دیگه. عرس یا سگ. شغال. مهربانی. حالا بپوش در دستت مقبول میگه؟ ما با شکل دیگه دارم میره خیمه ور دارم به برادرم. ایسات مقبول است یا نه؟ اول از این بگو. آقا زیاد مقبول است کم؟ خوبه دیگه. نه؟ خب این کتی لباس چقدر مقبول میگه؟ خوبی. میتونه از تو شود یک سوال اگه جواب بدی. ببینیم چی میشه. دیدی برنامه را دیگه؟ ها برنامه آسان است ان شاء الله سوال. سایس. اوکی. خب او کدام حیوان است که الله متعال در قرآن گفته که بدترین صدا را داره؟ حیوان ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. سن برای لقمان. سگ نیست؟ نه. نه. سگ عربی کلب میگن. کلب. شغال. شغال؟ نه یک چانس دیگه هم داری. حالا چیزی که حیوانات نام گرفته. یک نقل بده زیاد میبینیش. زیاد میبینمش. یعنی کمیاب نه زیاد است. خود اینجا هست؟ هست. چیه؟ من دیدی. پشک. نه شد. حتما نصیب کسی دیگه بوده. تشکر. فیصل عزیز یک سوال میکنم جواب گفتی ساعت مقبول زیبا از آن خود داد. بسم الله الرحمن الرحیم. خب آماده هست. بسم الله الرحمن الرحیم. او کدام حیوان است که در قرآن گفته بدترین صدا را داره؟ خر. کمتر از یک ثانیه. اینا شنیده بودم زیاد. مهربانی. حالا بپوش در دستت مقبول میگه؟ ما با شکل دیگه دارم میره خیمه ور دارم به برادرم. اوه شکچی یک آدم با سخاوت ایش می به برادرم میگه. بخیر باشی. باش که یک تستش کنیم. خوبیش هست یا نه؟ حالا تو باید نظر بدی خوبش هست. والا استایلش خوبیش از کیفیتش خدا کنه. کیفیت شمالی. در افغانستان خود کل چیز در ظاهری شده. راست میگی. تشکر از شما. حیوانی که در قرآن ذکر شده که بدترین صدا را داره. بدترین صدای این حیوان است در قرآن الله متعال گفته. کدام حیوان است؟ خوک. میتونی بازم یک فکر کنی؟ در سوره مبارکه لقمان هم است. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. چی معنی میشه؟ صوت عمو نشد؟ خوک. نه خوک نیست. نه کم نقل بده. والا شاید زیاد ببینید. یعنی زیاد است. شما صبر کنین. خر. مرکز نقل داد. مرکز نه مرکز. کجا فهمیدی خیر؟ به خاطر گفتی زیاد میبینیمش مرکز. زیاد میبینیش. تبریک باشه. بخیر باشی. ماشاءالله. از خودت زنده باشی. موفق باشی جانم. بخیر باشی. بدترین صدا از کدام حیوان است که در قرآن ذکر شده؟ ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. سوره مبارکه لقمان. کدام حیوان است که الله متعال فرموده که بدترین صدا را داره؟ نقل بتمت زیاد میبینیش. زیاد میبینیمش؟ خر. نقل رسید؟ نقل رسید. در مکتب هم نقل میکردی؟ نه دیگه. خب اینجا رسید؟ خب ای از خودت است. زنده باشین. تشکر. نقل هم رسید. مهربانی. تشکر. موفق باشی. خیر باشی. یک حیوان است در قرآن که الله متعال گفته بدترین صدا را این حیوان داره. کدام حیوان است؟ بدترین صدا را؟ شاید شیطان باشه دیگه. حیوان شیطان نیست. شیطان حیوان نیست. بدترین صدا را داره. شغال. نه. یک چانس دیگه هم داره. یک چانس دیگه. نفهمیدم. نفهمیدی؟ نه. او کدام حیوان است در قرآن که الله متعال فرموده بدترین صدا را داره؟ والا سه تا گزینه باری خوب. نه یک نقل میتونید زیاد میبینیش. یعنی تو دمی شهر ما زیاد. عرس یا سگ. یک انتخاب. خر. تو دیگه احتمالی بگیم.
خاله ایست بیا استاد شو مرکب بله روی مبارک تنشان نمیتی؟ نه یا تو بهتر. خب بخاطر کال سوالم صحیح جواب گفتی. ان الاصوات ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. سر مبارک لقمانی بله میگم. الطاف عزیز حال بگیر دیگه دستت کن. مهربانی باورت نمیشه که